ماجرای کبوتران. به به، چه هوای خوبی، چه آسمان قشنگی. هر جا دلمون بخواد میتونیم بریم. آزادی واقعا چقدر خوبه. قدرشو باید بدونیم، مگه نه؟ هی بچه ها، بریم روی اون درخت یه کمی بشینیم، خستگی در کنیم. موافقی؟ آره بریم. هی اونجا رو نگاه کن، زیر درخت رو میگم. میرم ببینم اونجا چیه. خدای من چقدر دونه، چه دونه های تازه و خوشمزه‌ای. آهای بچه ها، بیاین پایین، بیاین بخورین هرچی دلتون میخواد. وای چه دونه هایی، چقدر خوشمزن، دارم از گشنگی میمیرم. آخه سیر شدم. سیر بودن چه لذتی داره. کاش که همه کبوترای گرسنه اینجا بودن. جای همشون خالی. خب حالا برم بالای درخت یه خورده استراحت کنم. چرا نمیتونم پرواز کنم؟ چرا پام بسته است؟ وای خدایا کمکم کن. آخ این چیه به پام؟ آی کمک. وای چه بدبختی، هممون گرفتار شدیم، هممون تو دام افتادیم. آی کمک، به دادم برسین، پام داری میشکنه. آخ خدایا نجاتم بده. جانمی جان، 1 2 3 8 9، چه همه! غذای 1 هفته هم بیشتر. بی خودی وول نخورین پرنده های خوشگل من، خودم کمکتون میکنم. همتونو از تله میارم بیرون، مهمون خودم هستین. دوستان گوش کنید. حق این بود که ما وقتی دونه ها رو دیدیم به فکر می افتادیم که این دونه ها رو چه کسی آورده؟ چرا این همه دونه تازه و خوشمزه در پای این درخت ریخته؟ اگه اول فکر می کردیم تو دام نمی افتادیم. راست میگه، درسته، تقصیر خودمونه. خب حالا چی کار کنیم؟ حالا هم اگه یه خورده فکر کنیم و متحد و هماهنگ بشیم میتونیم نجات پیدا کنیم. چطوری؟ هر کاری بگی میکنیم. زود باش، هرچی زودتر بهتر. عجله کن. خب حالا یه لحظه آروم بگیریم، بعد با فرمون من همه با هم پرواز کنیم. باشه؟ الان همتونو میگیرم میبرمتون خونه. وای پام درد میکنه، نمیتونم تون بدوم. 1 2 3 آماده پرواز. تله رو از جا کندن، لعنتی. خب مهم نیست، اینها بالاخره خسته میشن، میافتن رو زمین. بهتره برم دنبالشون. لعنتی ها کجا رفتن؟ یهو غیبشون زد. این صدا چیه؟ چی شده؟ برم بیرون ببینم چه خبره. این فونقی دوست قدیمی منه. تفلک تو دام گرفتار شده. الان میرم نجاتش میدم. همه بنداشو با دندونام میجوم، پاهاشو باز میکنم. آره نجاتش میدم. دوست من، اول بند رو از پای دوستام واز کن. دلم میخواد دوستام
زودتر از من آزاد بشن. متشکرم. ممنونم. هیچ وقت شما رو فراموش نمی کنم. تو خیلی مهربونی. خب بچه ها، حالا ما دوباره آزادیم. هر جا بخواهیم میتونیم بریم. اما بعد از این باید مواظب باشیم که این اشتباه رو دیگه تکرار نکنیم تا گرفتار دام صیاد نشیم. باشه؟ حتما. باشه. موافقی.